بودن، هم لقمه حرام و هم نفس آلودن. فرموده اینا کرده پشیمانم کردی، افسوسی کرده ها اینا فرموده. پریشان ما را یه هر چند کی هست جرم و عصیان ما را. محتاج به غیر خود مگردان ما را. و غیر خود مگردان ما را. سوخت از داغی جدایی ما را، این مدت طریقی به وفایی ما را. چون عاقبتی کار جدایی بودن، ای کاش نبودی آشنایی ما را. ای کاش نبودی آشنایی ما را.
نشنست کی سیادی اجشم پی در پی اونی ها دجان طلبم پی در پی اونی ها دجان طلبم ندیدن